جانوران یخ و برف در منطقه شمالی کره زمین دریایی بزرگ کم‌آب بسیار سرد به نام اقیانوس منجمد شمالی قرار دارد. این اقیانوس پوشیده از توده‌ای بزرگی یخ شناور به قطر متوسط 5 تا 7 متر است. سرزمین‌های اطراف این اقیانوس قسمت‌های شمالی آسیا، آمریکای شمالی و اروپا است. این مناطق وسیع و بدون درخت تندرا نامیده می‌شوند. در تابستان کوتاه تندرا هوا کمی گرم می‌شود و در ناحیه مرکزی اقیانوس توده یخ ذوب می‌شود، ولی در فصل پاییز توده‌های یخ به یکدیگر می‌پیوندند و یخبندان شدیدی سرزمین‌های تندرا را فرا می‌گیرد. بسیاری از جانوران بزرگتر برای دوری از یخبندان و برف به سوی مناطق جنوبی مهاجرت می‌کنند. جانورانی که می‌مانند شرایط سخت و ناگواری را تحمل می‌کنند. قاز برفی قازهای برفی زودتر از سایر پرندگان به مناطق شمالی آمریکای شمالی می‌روند تا با گرم شدن هوا در آنجا تخم بگذارند. آنها پرندگان